3 هفته پیش زمانی که جنگ بین ایران و اسرائیل بود، من یک ویدیو گذاشتم و تحلیل خود گذاشتم. بیت کوین هایی که اینجا خریدی را اینجا بفروشی که اگر حرفای من میزنم جاترش به حقیقت تبدیل میشه. یک عرض دیگر هم براتون میگم تا آخر این برنامه همراه من باشین. قبل از اینکه براتون بگم که امروز بریم بیت کوین بخریم یا نخریم و بیت کوین کدام قیمت ها را میبینه، میریم یک بار میبینیم که 3 هفته پیش زمانی که جنگ بین ایران و اسرائیل بود، من یک ویدیو گذاشتم و تحلیل خود گذاشتم. ببینیم که چقدر تحلیل من تونسته درست بوده. که ویدیو را شما میبینین درک بکنین که اگر حرفای من میزنم جاترش به حقیقت تبدیل میشه. ببینید سقف و کف بلندتر از داره که ما از اینجا میتونیم امیدوار باشیم که قیمت باز دوباره بتونم تا قیمت 60,000 خدا برسونه. اینجا ببینید رنگ سرخ اینجا هست، قیمت اینجا بود، زرد خوب است. یعنی قیمت سقف و کف بلندتر، یعنی بله بلندتر از برسه. به این معنی است که بازار نمیخواد کف قبلی خدا بشکنه و روند خود نزولی بکنه، در حالی که در روند نزولی اینجا قرار داریم. اینجا روندش نزولی است، ولی ما یک روند صعودی اینجا داشتیم. اینجا که مناطق عرضه‌ای که شکستانده شد، اینجا ما اگه خرید نظرم در قیمت‌های 57100 57000 من خرید بیت کوین انجام میدم، در صورتی که یک تاییدی یک پینبار بسیار قشنگ اینجا از اینجا باز دوباره شاید واکنش نشون بده. یه واکنش هست. بار دیگه که تچ بکنه به توکل خدا اینجا رو باز دوباره میشکنه، رو بالا میریم. کجا میریم؟ قیمت‌های 77000 78000 و ماه اکتبر است که به نام اپ تو برای میشه. خب برای فعلا همینقدر بس هسته. ببینیم داخل بازار SME BTC 1 قیمت بلندترین قیمت خود 74275 ولی فعلا دید 74435، تقریبا $100 یا کم بیش بازار بیت کوین بالا رفت از قیمت اولی خود، یعنی ETH به معنی all time high است، یعنی قیمت ترین پرایسی که بیت کوین داشت از اون قدر بالاتر یک رفت و پس دوباره برگشتی یک اصلاح میکنه بازار. این به این معنی است که بازار گاوی شده با یک اینجا که رفت و پس دوباره کم پایین رفتید. عین شکل که اینجا افتیده بود دوباره رفت قیمت بالا. به نظر شخصی من که فعلا هیچ کدام چیز بده برای بیت کوین وجود نداره با جز خبرهای خوب که بتونه قیمت بیت کوین بالا ببره. یک عرض دیگر هم براتون میگم تا آخر این برنامه همراه من باشین. من ارزایی را براتون میگم، دلیل از اتریوم می داشته باشیم، دلیل از بیت کوین می داشته باشیم و دلیل از یک ارز خوبی که میتونید شما در آینده از او داشته باشین برای شما میگم. پس با دقت حرفای ما را بشنوین. مثل ویدیوی قبلی اگه 3 هفته پیش تو بیت کوین میخریدی امروز 100% در فایده بودی. 100% به این معنی اگه خریده بودی امروز فایده کردی. چند درصد که اصلا معلوم نیست ولی 100% در فایده بودی. منظورم خدا کنه گرفته باشه. کسایی که اینجا خریده بود، کسایی که اینجا شورت گرفته یا به هر دلیلی که بود اینجا اوردر مانده بودن به اینکه پس دوباره همونجا سر به سر خارج شوند، ترسیدن از بازار یا که پولایشون زیاد در نقص رفته بود. یعنی بازار یک اصلاح داد. اینجا اصلاح به منظور از است که کسایی که مثلا فرض کنین اینجا خریده بود، مثل ما که من گفته بودم که اینجا من بیت کوین اتریوم یا میخرم، اینجا خریده بود تا این چند درصد در فایده بود؟ 23% از 3 هفته پیش تا بال مردم در فایده بوده. مثلا اینجا بود که من تحلیل براتون گذاشته بودم تا دیروز مثلا 28 روز شده بود. 28 روز اینجا مثلا فرض کنین که بازار گفتم پس آمد دوباره من میخرم، اینجا بود اگر شما خریده بودین 22% فایده، 23% در فایده بودین، ظرف 25 روز همون 3 هفته میشه که در فایده بوده. حالا کسی که اینجا خریده، کسی که اینجا خریده، کسی که اینجا بعد از شکست خریده، روند ما شکسته شده از اینجا خریده، آیا فکر نمیکنین 20% با بیت کوین بسیار قیمت خوب است که تو سیو سود بکنی؟ بیت کوین هایی که اینجا خریدی را اینجا بفروشی. حالا فرض کنیم تو $1,00,000 بیت کوین خریدی، شده $1,20,000 شده، 20,000 فایده نقد بر تو مونده. حالا تو میشینی منتظر که $1,00,000 تو $5 میلیون شوه، خب نمیخوری، نه فایده تو میگیری. کسایی که ترید میکنن فایدهش نمیسنی، هر روز، هر هفته، هر ماه ترید میکنن. مثلا اینجا فروخت پس از اون تا این مثلا چند درصد فایده است؟ 2% فایده است. اگر پس دوباره بخره دانای بیت کوین زیاد میشه. اگر پس قیمت بالا بره اینجا دیگه 120,000 نمیشه، 123,000 پیسش، 122,000 پیسش میشه، چون دانایش بلند میره. یعنی کسی که تریدر از اینجا فایده بکنه اینجا خروج میکنه، اینجا بخره اینجا خروج میکنه. اویی که مثلا اینجا خریده بود از این تا این مثلا 26% فایده را گرفته بود، پس دوباره فروخت، دید که باز دوباره اینو برش خرید میته چند درصد، 11% پایین اومد بازار، پس دوباره 11% زیادتر در فایده شد. از اینجا تا اینجا پس دوباره 24% گرفت، یعنی 24% از اینجا گرفته، 26%، 24% اینجا 50% گرفته. ولی خود بیت کوین 40% رشد کرده. طرف اگه دو بار ترید میکرد 50% گرفته بود، ولی 40% اگه تو فقط هولدش میکردی و اگه هیچ چیزا نمیفهمین پس لطفاً هولد تمام بکنین که هولد بهترین استراتژی برای شما میباشه. و روند که میبینین بازار میتونه که اینجا یک اصلاح داشته باشه، اصلاح میتونه تا قیمتای 70,000 تا اینجایی که بهتون رسم کردیم. حتما اگه اسکرین شات پیشتون بگیرین و در اینجا برین خودتون دربارش برین بخونین
که چی باید بکنیم. 70000 اینجا در صورتی که من برم یک دونه کندل خوب ببینم بعدش لانگ بکنم، نه اینکه مثلا سرخ بسته میشه دیگه سرخ باید اینجا قیمت حتما اوردر بانم یا اینکه حتما من باید اینجا بخرم. نه خیر، من تا زمانی که مثلا تا یک پین بار نبینم بعدش یک تاییدی نبینم در منطقه درست نبینم من نمیخرمش. یک اینگولف یا کندل تاییدی نبینم نمیخرمش. یک جایی که برای من تاییدی نته، مثلا اینجا برای من تایید داد که بازار اینگولف زده، منطقه تقاضا است، دفعه دوم فروختش باز خریدم، دفعه سوم که قیمت بیام من میخرمش با اینکه کندلای تاییدی بده اینجا مثلا وارد شوم و من اینجا پس از سقف تاریخیش برایم با 10% با 5% برای این کار است که انجام میدم. شما میتونید مثلا فعلا از رنج بگیرین فایده، از خرید فروش داخل رنج مثلا 70000 و 74000 فایده بگیرین. ببینیم که اگر سناریو بسیار زیاد بد شوه قیمت بتونه تا 67000 68000 بتونه که پس دوباره اینجا یک واکنش بازار نشان بده برای ما شما که اینجا جایی است که باز دوباره میتونه بازار از اینجا مثلا بیاید تا اینجا پس دوباره لانگ شوه. این بار اگر لانگ شوه این سقف قیمتی خود میزنه. چرا میزنه؟ ببینید بازار کف بلندتر سقف بلندتر، کف بلندتر سقف بلندتر، کف بلندتر سقف بلندتر، باز دوباره کف مثلا از این بلندتر مثلا فکر کنیم که مثلا قیمت های 67 تا 70000 اینجا کف باشه، باز دوباره سقف بلندتر میتونه که 76 77000 روپیه باشه. تا زمانی که بازار مثلا حالا مثلا ایره پاک کنه براتون قیمت میایه چه رقم یک شکل میگیره، قیمت میاش پایین، سقف کف پایینتر میایه، این کف رو پایین میده میکنه، دوباره بالا میره، پس پایین میایه، سقف و کف پایینتر یعنی روندش نزولی شده رئیس پس دوباره و میتونی که منتظر 57 60000 باشه که از این پس دوباره قیمت رو بالا بره که منطقه تقاضاش باز دوباره هست. این سناریویی است که من میتونم برای بیت کوین پیشنهاد بکنم که میتونه چند روز آینده این قیمت ها رو ببینه. و همچنین اگر نظر به الگوها و کلاسیک یا اگر شما دقت بکنیم، حالا کمترینش من میگیرم، وقتی ویجا رو بالا مایده میشه مثلا این ویج است که مایده شده قیمت میتونه که تا 91000 92000 دلار یک دونه بیت کوین برسونه خود. نظر به دلیل تکنیکال کلاسیک که برای شما بگم که میگه که مثلا یک فلگ یا یک ویج سر میخوره یا اینکه مثلا شکل پیدا میکنه بعدش قیمت از اون ویج رو بالا میره، چقدر میاد تا اون پایه اولی اسپایکی که داشت با ما اندازه بالا میاد، مثلا قیمت 90000 91000 میتونه بهش پیشنهاد بکنم. ولی کوتاه مدت این سناریو یک از میتونه که با اتفاق بیفته. ایتریوم و بیت کوین است. ببینید چارتاشون تقریبا یک رنگ است. مثلا ببینید قیمت از اینجا بالا آمده، شکل هر دوی تقریبا یک شکل داره. اینجا ببینید شکل اینجا بازار مثلا کلاستر ببینید این بالا براتون نشان میده. وقتی بیایم اینجا ببینید اول بیت کوین ایتیج زده، بیت کوین در کدام تاریخ زده؟ 15 دسامبر مثلا ایتیج زده بوده، 15 دسامبر 2017. ولی ایتریوم آمده در جنوری 2018 زده ایتیج زده. باز دوباره پایین میایم چه وقت دیگه ایتیج زده. ایتیج جدید بیت کوین آمده در تاریخ 4 جنوری 2021 بوده و از ایتریوم همچنان در تاریخ بوده دومش. باز دوباره ایتیج زده بیت کوین 27 فوریه و در صورتی که ایتریوم نزده بالا را متوجه شوین دوباره بیت کوین ایتیج جدید اینجا زده در تاریخ 20 فوریه 2021 ولی ایتریوم نتونسته زده. دوباره بیت کوین رفته تاریخ 14 مارچ ایتیج زده، ایتریوم نتونسته. باز دوباره بیت کوین رفته 14 اپریل 2021 دیگه ایتیج زده، یعنی بلندترین قیمت خریده ولی ایتریوم نتونسته. زمانی که بیت کوین کمک نزولی شده ایتریوم رفته و اینجا ببینید اینجا بیت کوین زمانی که نزولی شد ایتریوم ایتیج خود زد. باز دوباره پایین قیمت افت میکنه، هر دوشون افت خود می داشته و زود خود به قیمت به افت بیت کوین خود میرسونه می پایین. اینا متوجه باشین اگه ایتیج زد تفاوتتون بگیرین برای دیگه منتظر بسیار زیاد نشینین مقصد. باز دوباره قیمت بالا میره، بیت کوین می ایتیج جدید میزنه رو ثبت میکنه ولی ایتریوم نتونسته تا وقت زده. ایتیج دوم که ثبت میکنه ایتریوم به بلندترین قیمت 4800 تا 4900 خود میرسونه. از قیمت پایین میفتم خصم یکی دیگه خود دنبال میکنه تا زمانی که بیت کوین می ایتیج جدید میزنه. بازم ایتریوم زدن نمیتونه، اینجا هم زدن نتونسته، اینجا که بازم زدن نتونسته. یعنی چی هست؟ مثل سالهای قبل اول بیت کوین ایتیج میزنه بعدش ایتریوم ایتیج میزنه، یعنی قیمت ترین پرایس خود در طول تاریخ میبینه. ایتریوم زمانی که اول بیت کوین میزنه باز ایتریوم. وقتی ایتریوم رفت پشت بندش آلت کوین ها، این قطار که میبینید تمامش آلت کوین است و اینا چی میکنن؟ بعد از ایتریوم رشد میکنه. اول بیت کوین میره یک جای استاد میشه، یک کمکی خود نزولی و میره رنج میزنه و بعدش ارزهای دیجیتالی که آلت کوین هستن اونا رشد میکنه که اول ایتریوم بعدش همونطور نسبت به 10 پروژه بزرگ که فعلا وجود داره داخل کوین مارکت کپ میتونین برین ببینید اونا رشد میکنن. بعدش اساسا کوین های دیگه که مثلا مارکت کپ پایینتر دارن.
APT USDT یکی از ارزهایی که کف برش میتونم بگم که 4.5 دلار 4.9 قیمتش میباشه و سقفش هم میتونه که 19 دلار باشه که در این رنج اگر شما مثلا قیمت از اینجا بخرین و منتظر باشین تا 8 دلار امکان پذیر است و هر زمان هم که شده اینجا ببینید قیمت در ماه جنوری در اول سال نو مثلا تا جنوری بلند رفته، دفعه دوم باز دوباره فوریه جنوری مثلا قیمتش سعودی بوده تا ماه مارچ یا بلند رفته که بازم دوباره ما سال نو برای ما نزدیک است که میتونه باز دوباره یک قیمت بلندتر ببینه. حالا من نظر به قبلیش که اینجا 20 دلار زده بود باز دوباره 19 دلار، این دفعه مثلا برین 17 دلار سودایش بکنین. اگری که شما میخواین سرمایه گذاری بکنین حتما داخل خودتون برین سرچ بکنین ببینین که خوب ارز است یا نیست. حالا مثلا اگه اینجا بخرین اینجا بفروشین 91% فایده میکنین. اگر شما 100 دلار سرمایه گذاری بکنین اینجا پیسه شما 192 دلار میشه زمانی که این قیمت ببینه. خیلی متوجه باشین. یا اینکه 100% اگه فایده میگیرین به این مناسبت که 100 دلار شما میشه 200 دلار آمریکایی میشه. و از این خاطر من پیشنهاد نمیکنم که 100% برین بخرین، ولی ریسرچتون بکنین. یکی از پروژه خیلی قوی بازار است که میتونه رشد داشته باشه تا قیمت های 18 19 دلار 17 دلار و بعدش اگه اینجا را بشکنانه میتونه که قیمت بعدیش مثلا قیمت های 25 30 دلار و با وقت در موردش صحبت میکنیم، پروژه رو میبینیم، اخبارش تمام شده باشه که آیا واقعا تا کجا میتونه که قیمت بره بالا. حتما کانال ما رو سابسکرایب داشته باشین برای ویدیوهای بعدی و حتما زنگوله را فشار بدین و ویدیو را با دوستایتون، با کسایی که واقعا میخواین که ترید یاد بگیرن و از آموزش‌های ما استفاده کنن حتما بهشون روان میکنین. و یک کامنت عالی هم بتین اگری که در ویدیو قبلی ما شما فایده کرده بودین یا خریده بودین، یک کامنت هم تو جانانه بتین که تمام تیم سنور 016 که از جمله ادیتورها هستن و ادمینا همگی ببینن و خوشحال شون. که ما زحمت میکشیم به خاطر از اینکه شما بتونین به استقلال مالیتون برسین. شما هم با فقط یک کامنت میتونین که ما را خوشحال بسازین. الله حافظ، نگهدار همه شما.